مثلا همون روزی که روز قدس 3 ما شهید شد آنها، من یادم هست مادر همیشه به احمد یکی از واردام شهید شده میگن که به من میگفتن که من اگر شهید بشم، چون همیشه مادر آرزو شهادت داره، همیشه یکی من اگر شهادت بشم شهید بشم نه. حتی به من گفته که من به شما وصیت میکنم، حتی به احمد مثلا این احمد 2014 روز قدس شهید شد. من یادم است میگفتن که من اگر شهید بشم شما برو سر نمیدونم قبر من مثلا همیشه برو، هر روز برو قرآن بخونی برایم. بعد دیگه احمد آمده نمیدونم شهید شده رفت اونها. یعنی روزی که همون روزی که این اتفاق افتاده نمیتونم واقعا، یعنی اینقدر مادر واقعا مثل اینکه هیچ اتفاق نیفتاده، اینقدر استقامت داشت. یک روز 3 پسرشون در طول تمام اتفاقهایی که افتاده فکر کنم 2 ساعت هم نشد، فکر کنم بیشتر از 2-3 ساعت نشد واقعا تمام شد خبرشون شنیده بودیم. الان برمقابل اتفاقهایی که برای ما افتاده هیچ چیز نیست. مثلا اگر نگاه بکن برای امام حسین چی اتفاق عاشورا چی اتفاق افتاده، برای پیامبران ها اهل البیت چی اتفاق در مقابل این اتفاقی که برای ما افتاده هیچ چیزی نیست.